سلام به دوستان عزیز برنامه شاخه های این درخت کهن. در جلسه قبلی من شروع کرده بودم به شرح خلقیات و رفتار و منش و شخصیت شاه اسماعیل دوم رو براتون تعریف کردن که وقتم تمام شد. تا اونجا گفتم که این آدم آدمی بود که بی جهت خون میریخت، در طول 14 ماهی که سلطنت کرد 12,000 نفر رو کشت، حتی برای آزمایش شمشیرش که آیا تیزه یا نه نفر بغل دستی میکشت، گردن میزد. آدم بسیار بسیار شروری بود. بدیهی است کسی که از 20 سالگی تا 40 سالگی در یک قلعه محبوس بشه در حالی که فرزند شاه مملکته، خب این میتونه که دیگه از اون قلعه حیوان عجیب غریبی بیرون بیاد. به حال در داخل دربار از دست این آدم به عذاب میان. همون روزهای اول سلطنت در قزوین یه اتفاق کوچکی رخ میده که یه دست صوفیان قزوین میخواستن گوسفند بخرن. بر سر خرید گوسفند دعواشون میشه، داروغه دخالت میکنه و بعد محتسب شهر میاد دخالت میکنه و اینها، و شاه از این اختلاف صوفیان و برخورد و اینا با داروغه شهر مطلع میشه، فرمان میده که یک گروه سپاهی قزلباش بریزن و تعداد کثیری از این مردم رو بکشند. این سرصدا رو راه میندازه که در خفا دیگرانی رو بفرسته و برادراش رو همه رو بکشند. و گفتیم که ایشون 12 تا برادر داشت که 2-3 تا از این برادرها در طفولیت مرده بودند. اما در حاشیه کتاب آقای نصرالله فلسفی که زندگی شاه عباس رو نوشته، که اگر دوستان علاقمند باشن و توصیه کنم که این کتاب رو بخونند، به دلیل اینکه این اونجوری که من دارم میگم به اختصار بسیار زیاد در 4-5 هزار صفحه مفصل نوشته شده و خیلی آگاهی دهنده است اون کتاب، زندگانی شاه عباس. شاه طهماسب موقعی که سلطنت میکرد و موقعی که محمد میرزا پسر بزرگش رو فرستاده بود به هرات، خبر براش میارن که پسر شما صاحب یه فرزندی شده، شما اسم بذارید روی این فرزند. اتفاقا اون روز شاه از صبح یه شعر سر زبونش بوده، هی میخونده: عباس علی است شیر قاضی، سردفتر لشکر حجازی. عباس علی است شیر قاضی، سردفتر لشکر حجازی. این شعر هی میخونده تا این پیک میاد، این خبر میده، میگه اسمش بذارید عباس. بنابراین این عباس قرار است که شاه عباس کبیر بشه. در هرات به دنیا میاد و شاه هم نعنوی دوران بچگیش و یه قالیچه‌ای که باید زیر نعنو پهن بشه، این کل سیسمونی بوده که برای نوزاد میفرستادند، میفرسته به هرات برای این بچه. چندی بعد هم شاه طهماسب دستوری میده برای محمد میرزا که شما و تمام خانواده برگردید، بیایید برید به شیراز و حمزه میرزا پسر بزرگتون رو بگذارید اونجا برای حکومت. حالا حمزه میرزا در این اوان 8 سالشه، یعنی برادر بزرگ عباس. محمد میرزا یه نامه عاجزانه ای می نویسه برای شاه که این حمزه میرزا به مادرش خیلی علاقمنده، اگر ما این اینجا تنها بگذاریم و بریم ممکنه از دوری مادر لطمه ببینه، شما اجازه بدید که ما حمزه میرزا رو با خودمون برداریم ببریم، عباس رو بگذاریم. حالا عباس 1.5 سال است. در نتیجه عباس در 1.5 سال در سن 18 ماهگی میشه حاکم هرات. البته یک امیرالعمرا هم براش انتخاب میکنن که او هم میشه لله بچه و هم هرات رو اداره میکنه. البته وقتی من میگم هرات، فقط هرات ها، خراسان
حکام دیگری داشته، مشهد حاکم دیگری داشته، این هم بدونیم. اسماعیل در اون روز واقعه پنهانی دستور میده به افرادی که برن و تمامی برادرانش رو بکشند، که این حالا در حاشیه کتاب همین زندگانی شاه عباس نوشته شده. من اینا رو از رو براتون میخونم که ببینید که این آدم چقدر صفاک بوده و هیچ جور ملاحظه نامادریاشو نمی کرده. فقط مادرش التماس میکنه بهش که محمد میرزا رو نکش، به خانواده محمد میرزا کار نداشته باش، اون که کوره، اون که نمیتونه شاه بشه. اینم این یکی رو میپذیره. خب حیدر میرزا پسر سوم شاه طهماسب که همون روز اول سلطنت به دست قزلباشا تو دربار تو حرم کشته شد. مراد میرزا در کودکی مرده. سلیمان میرزا به دست شاه اسماعیل کشته شد. مصطفی میرزا به دست شاه اسماعیل کشته شد. امام قلی میرزا به دست شاه اسماعیل کشته شد. علی میرزا در 4 سالگی مرده. احمد میرزا در 13 سالگی به بیماری مرده. زین‌العابدین میرزا در کودکی مرده. بهار اونچه که در کودکی مردن هیچی، بقیه که میشن 8 نفر، این 8 نفر برادر رو تمام رو میکشه. اما خیال نکنید فقط این بچه ها رو میکشه، برادرها رو میکشه، فرزندان این برادران رو هم میکشه. هیچ بازمانده ای از اینها باقی نمیگذاره. عرض کردم در طول 14 ماه سلطنتش 12,000 نفر رو میکشه با دلیل و بی دلیل. فقط و فقط اصرارش این بوده که سلطنت خودش رو از هر نوع خطری مصون نگه داره. یک بارم 4 نفر قزلباش در یه جایی دیگری جلسه میکنن، میگن آقا این شاه، این اول بهتون بگم که علاقمندی غریبی هم داشته که مردم رو در سنی و شیعه بودن آزاد بگذاره، خودش تمایلات سنی گری داشته ظاهرا. دستور میده که این شعارهایی که به خلفای راشدین فحش داده بودند و توهین کرده بودند، به در دیوار مساجد شهرها نصب کرده بودند، همه اینا رو بردارند. به مردم دستور داده بود که به خلفای راشدین دیگه کسی اهانت نکنه و یه مقدار زیادی پول گذاشته بود که با این پول این جایزه بده، 25 ریال یا دینار به اشخاصی میداد که در طول عمرشون به خلفای راشدین سب به خلفای راشدین رو نکردن، به اصطلاح اهانتی نه لعنتی نفرستادن، و این آدما رو پیدا میکردن میآوردن و این بهشون پول میداده. اون 14 سال حقوقای عقب افتاده سربازها رو هم ایشون یه جا پرداخت میکنه. در حقیقت ایشون تو این 14 ماه با این نوع عقاید و رفتارش گنجینه های شاه طهماسب رو همه رو مصرف میکنه، نمیذاره چیزی باقی بمونه. در حقیقت دربار رو به فلاکت میکشونه. حالا این انگیزه شاه اسماعیل به چه دلیل بوده؟ شاید میخواسته جلوی جنگ های ایران و عثمانی رو بگیره، برای اینکه ما میدونیم از زمانی که ایران دین رسمیش شیعه میشه و این شیعیان وظیفهشون هم این بوده که به مقدسات سنی ها اهانت بکنند و لعنت بفرستند و فحش بدند و نمیدونم برن قبر ابو حنیفه رو هم در بیارند و اون کثافتکاری ها رو روش بکنند که یکی از ارکان مقدس شیعه است ابو حنیفه، این کارا رو بکنن، بدیهی است که اونها هم با اینها دشمن شدند. ما میدونیم که ایران چه شیعه می بود چه سنی می بود، از شرق و غرب میتونست مورد حمله متجاوزین توسعه طلب قرار بگیره. یعنی ازبک‌ها همچنان حمله میکردن، برای اینکه هدف اونها توسعه تصرفاتشون بود. عثمانی ها که از طرف مغرب تا وسط های اروپا رفتن
بعدشون نمی اومد که از این طرف هم پیشروی هایی بکنند، به خصوص که ایران جزو یکی از کشورهای اسلامی بود، باید میرفت زیر بلیت خلفا و به دلیل شیعه بودنمون هم نرفت. خب یک چیز وجود داره، ولی اینکه این جنگ ها علیه ایران شیعه تبلیغاتی به دست حمله کنندگان یعنی پادشاهان متجاوز چه عثمانی چه ازبک داد که اینا شیعن، کشتن اینا حلاله، کشتن اینا واجبه، کشتن اینا ثواب داره، با کشتن اینها به بهشت میرید. در نتیجه تهییج مردم علیه ایرانی شیعه بیش از پیش شد، لشکرارایی ها براشون آسان‌تر شد. حالا من این رو میگم، دلیلش هم این است که زمانی که اشرف افغان ایران رو گرفته و عثمانی به ایرانی که اشرف افغان سنی برش حاکم شده حمله میکنه، در داخل استانبول بلوا میشه که شما چرا به یک کشور سنی، به یک حاکم سنی دارید حمله میکنید؟ حتی مفتی های سنی علیه پادشاه عثمانی هم فتوا میدند. خب این دلیلی است که این جنگ ها، این خونریزی ها به دلیل شیعه بودن ما مضاعف شده بوده. اونجرا که از نظر اجتماعی معیشت مردم، من به نظرم میرسه در دوران شاه طهماسب به شما عرض کنم، این است که ایشون 6-7 هزار سپاهی بیشتر گرد خودش جمع نمی کرد، برای که نمیخواست خرج بکنه. و هر دفعه که عثمانی با 40-50 تا 80 هزار سرباز حمله می کرد به ایران، هیچ راهی نداشته ایشون جز اینکه جنگ چریکی بکنه با اینها. در این جنگ های چریکی می آمده مسیر سپاه عثمانی رو، تمام روستاها رو، شهرها رو تخلیه می کرده، مردم رو کوچ می داده به نقاط دیگر و خانه و زندگی و انبار و آذوقه و زراعت و همه چیز رو هم آتیش میزنه که سپاه عثمانی بیاد جلو و بدون عقبه بمونه، بدون آذوقه بمونه، بدون آب بمونه و ناچارش برگرده بره. در زمان طهماسب 4 جنگ با عثمانی شده که هر 4 جنگ به دلیل خیانت یا ندانمکاری های قزلباش های نزدیک به شاه بوده، که من وصف این رو میتونم در فصل جنگ ها برای شما تعریف بکنم. ما حالا داریم مبحث دیگری رو دنبال میکنیم. اما در تمام این جنگ ها اینها مسیر سپاه عثمانی رو از مرزهای ارزروم به این سو، تمام روستاها رو ویران کردند، تمام آبنبارها رو آباش و مسموم کردند، تمام چاها رو پر کردند، تمام کاریزها رو خراب کردند، تمام مزارع رو سوزوندند، خانه های مردم رو ویران کردند که چیزی گیر سپاه عثمانی نیاد و هرچی جلوتر بیاد تشنه تر و گرسنه تر بشه و ناچار شه برگرده. و همینطور هم شده. حالا شما فکرش بکنید که سپاه عثمانی که از مرزهای عثمانی ایران و عثمانی عبور میکنه، تمام غرب مملکت رو میگیره، تا همدان جلو میاد، در چنین مسیر طولانی چقدر روستا، چقدر شهر باید ویران بشه، چقدر مردم باید کوچ داده بشن از خانه و زندگیشون، که اینها همه اکثرشون در راه ها میمردند از خستگی، از گرسنگی، برای اینکه هیچ لوجستیکی وجود نداشته که اینا رو حفاظت کنند، بهشون آب و نون بدن و بیارن به یه منطقه دیگری در اونجا بهشون سکنا بدن. ابدا چنین چیزی وجود نداشته. فقط دستور شمشیر بوده که به حاکم شهر میگفتن، به کت خدای ده میگفتن که تا 4 ساعت دیگه مردم باید از اینجا برن بیرون، هر کسی اینجا زنده بمونه کشته میشه. و دقیقا هم همینطور بود، یعنی اگر کسی نمیرفت و میموند به دست قزلباش کشته میشد.
حالا شما مجسم کنید، خدا رو شکر که بعد از چهارمین جنگ، یکی از این جنگ ها سام میرزا برادر تهماسب که حاکم یکی از مناطق آذربایجان بوده شورش میکنه، با شاه میجنگه، شکست بخوره، وقتی شکست بخوره به عثمانی ها پناه میبره و تبلیغات زیادی را میندازه که اینا فلان ضعف رو دارن، فلان جا فلان ضعف رو دارن، سپاه فراهم کنید با من بیاییم بریم ایران رو بگیریم. برادر شاه سام میرزا. خب ما میبینیم که این قزلباشا که صوفی بودند، عارف بودند، مردان خدا بودند، به شاه به عنوان مرشد کامل نگاه میکردند و دستورات دینی و اخلاقی از او میگرفتند، این صفات همه با رسیدن به قدرت کمرنگ میشه تا اینکه به خود شاه، به خود مرشد کامل هم هجوم میارند و سوای حمله های عثمانی ها، سوای حمله های ازبک ها، خود این قبائل که با هم اختلاف پیدا می کردن و با هم می جنگیدند باز سرزمین هایی رو صحنه جنگ می کردند و کشتار را می داختند که در این کشتارها چه آسیبی می رسیده به کاروانهای تجاری، چه آسیبی می رسیده به رابطه شهر و روستا، چه آسیبهایی به تجارت و معیشت مردم می رسیده قابل شمارش نیست اصلا. خب ما شاه طهماسب دومین پادشاه صفوی است. از این موقع می بینیم که دیگه مرشد کامل رنگ باخته، هیچ احترامی نداره، هیچ کس ازش تبعیت نمی کنه از نظر اخلاقی، از نظر دینی اینها. حالا یه نکته هم من به شما بگم که وقتی که این آقایون شاه شدند، یه خلیفت الخلفا انتخاب کردند. در خانقاه های اصیل ایرانی این رسم بوده که مرشد یا پیر یه خلیفه ای داشته که خلیفه روابط آقا رو با پیروان، با مردم و با مریدان داخل خانقاه تنظیم میکرده، معیشت خانقاه رو هم او تامین میکرده، حالا بره پولی بگیره از بازار، خمس زکاتی بگیره، کمکی از درباری ها بگیره، حکام، هر کار، هر چی. اون مرشد به این کارا دخالت نمیکرده، به اون میگفتن خلیفه. اینها وقتی شاه میشن یه آدمی رو میکنن خلیفت الخلفا که این خلیفت الخلفا جانشین مرشد کامله. شاه دیگه وظایف قبلی رو موقعی که در اردبیل بود انجام نمیده، اون وظایف دادن به خلیفت الخلفا، رسم و رسوماتی هم براش گذاشتن که این دومین نفر مقتدر مملکت محسوب میشه، از صدر اعظم بالاتره، از تمام حکام امیرالامراها مقامش والاتره و قزلباشای بزرگ که گناهی مرتکب شدند میبرن پیش خلیفت الخلفا و اون زانو میزنه و خلیفت الخلفا میره پشت سرش میسته و با یک چوب میزنه به سر شونش و تنبیهش میکنه و ضمناً دعا میکنه که خداوند از گناهاش بگذره، این رسمی که مسیحی ها داشتن که میرفتن اعتراف میکردن، اینها هم چنین چیزی داشتن به اضافه یه خورده چوب زدن و همیشه پیوسته این خلیفت الخلفا در درباره و مقام بسیار بالایی داره و همه قزلباشای صوفی حالا از ایشون پیروی میکنند. در زمان اسماعیل خلیفت الخلفا اتفاقا کسی بوده که از طرفداران شاه شدن اسماعیل بوده و از کشندگان حیدر میرزا بوده. تا شاه میشه میگه که تو باید از این سمت صرف نظر کنی، من نیابت سلطنت بهت میدم و اون آدم میگه که خلیفت الخلفا بودن و نیابت سلطنت داشتن هر دو با هم یکیست،
پیشنهاد شاه رو نمیپذیره. تا نمیپذیره شاه میگه که خلقا اصلا برو برو مشهد بشو متولی قبر امام رضا، خدمت کن اونجا. و این تا اینا میزن حرفو میزنه، تمام قزلباشای ایل خود این آدم از ترس جون دوروبر این خلیفت و خلفا رو خالی میکنند و این آدم تنها را میفته به طرف مشهد. دیگه کسی ازش حرف شنوی نداره، احترامی پیش کسی نداره، چون شاه تبعیدش کرده. در راه مشهد هم باز شاه دستور میده که در فلان جا که رسید بگیرید کورش کنید، میگن رو کورم میکنند. برگردیم به شاه اسماعیل. این شاه اسماعیل یک پسر بچه‌ای بوده به نام حبیب اغلی حلواچی باشی. این حبیب اغلی پسرک خوشگلی بوده ظاهرن و یار و معشوقه اسماعیل بوده. شبها با این میرفتن توی بازارهای قزوین، محله ها، میخونه ها، قهوه خونه ها، این ور اون ور میگشتند و تفریح میکردند. البته شاه اسماعیل روزی 45 نخود تریاک خالص میخورده و این حلواچی اغلی باشی هم باهاش بوده، اونم میخورده. و ضمناً یک چیزی دیگری هم اینها داشتند، این پادشاهان صفوی، به نام فلونیا. این فلونیا ترکیبی بوده از تریاک و حشیش و بنگ و شاید یه ادویه های دیگری که اینو خوش عطر و طعمش بکنه. کسی چیزی نگفته، ما هم نمیدونیم. یکی از شبهای ماه رمضان توطئه قتل اینو پریخان خانم ترتیب میده، همه چیز رو آماده میکنه. ایشون با همین حسن اغلی حلواچی باشی تا نزدیکای سحر توی محله های قزوین میگردند و تریاک میخورند و شیرینی و نمیدونم اینجور چیزا میخورند و بعد بر میگردند به خانه اون حلواچی اغلی باشی، نه دربار، که چسبیده به استبل شاهی بوده. در اونجا وقتی که وارد میشن، این در قوطی فلونیا رو میاد باز کنه که بازم از این محتویاتش بخوره. اون حلواچی باشی میگه که این مهر منه نداره، چون همیشه این حلواچی باشی این قوطی رو لاک و مهر میکرده که کسی سم نریزه توش. اسماعیل میگه که اشکالی نداره، حتما خودمون باز کردیم یادمون نیست. هم میخوره هم به حلواچی اغلی باشی میده. اینا توش سم بوده، در نتیجه اینا بی‌حس میشن و میفتن. در هنوز بی‌حس نشده و نیفتاده، پریخان خانم هم خبر میده بهشون که اون دختری رو که میخواستید من آماده کردم، با 6 تا دختر دیگه دارن میان خدمتتون. اینا میگه بگو بیا. 6 تا قزل باشه گردن کلفت شمشیر به کمر چادر سرشون میکنن و وارد اتاق این دوتا میشن. و وقتی میبینن که این سم اثر کرده و داره خراب میکنه کار اینا رو، شاه اسماعیل رو خفه میکنند، دیگه ضربه ای بهش وارد نمیکنند. و به این ترتیب پریخان خانومی که خودش توطئه کرد، حیدر میرزا برادر خودش رو به کشتن داد، اینو آورد شاه کرد، از این عمل خودش پشیمان شد و این توطئه قتل رو چید. البته گزارشات مربوط به کشته شدن اسماعیل در تاریخ‌های گوناگونی که در این دوره نوشته شده، حتی واتیکان هم یه گزارش داره که شاید مسیحی‌های داخل ایران براش فرستادن، در 15 جور قصه مختلفه. بعضی‌ها میگن با شمشیر تیک تیکش کردن، بعضی‌ها میگن که اینا تا روز بعد اونجا بودن، در باز نمی شده، بعد
نخست وزیر مملکت، صدراعظم مملکت میبینه شاه توی اتاق تا بعد از ظهر روز بعد از اتاق بیرون نیومده، میرن در میزنن، اون حلوا چی اغلی باشی آخرین نفساشو میکشیده، میگه در بشکنید بیای تو، چون در از تو بسته است، منم نمیتونم بلنشم در باز کنم. در خلاصه در میشکنن میرن تو، با مرده شاه مواجه میشن. روایت های بسیار بسیار متعددی است که حاکی از این است که طراحی قتل شاه اسماعیل آنچنان با مهارت چیده شده و آنچنان با مهارت انجام شده که حالا مردم میتونن چندین قصه بسازند. اما حالا شهر قزوین نمیتونن بگن شاه مرده، بلوا میشه. طرفداران آدمای مختلف، البته دیگه شازده هم باقی نمونده، دیگه از نسل شاه اسماعیل و شاه تعماسب هیچ کس باقی نمونده، همه رو اسماعیل کشته. فقط و فقط محمد میرزاست که در شیرازه. ایشون قبل از اینکه کشته شه یک نفر زن رو که لله حمزه میرزا بوده، یعنی خدمت کرده به خاندان محمد میرزا، پول پلهی بهش میده، میگه برو هرات این بچه رو مسموم کن، عباس رو. این به قصد مسموم کردن این بچه میره به هرات. وقتی میرسه به هرات، نزدیکای شب احیا بوده، با اون لله شاه هم صحبت میکنه و همه دستور شاه دیگه، فقط میگه که الان نزدیکای شب احیا است و شب احیا و این حرفا، خوب نیست ما این خونه این بچه رو بریزیم. شب احیا که سپری میشه، میخوره به شب جمعه، میگه حالا شب جمعه هم بچه رو نکشیم، شنبه بکشیم. تو این فاصله که اینا تعلل میکنن در کشتن شاه عباس، شاه عباس بعدی، یه پیک میاد خبر میده که اسماعیل کشته شد، در نتیجه شاه عباس جون سالم به در میبره. البته این بار دومی بوده که از دستور قتل جان سالم به در برده. پریخان خانم قزلباشای مهم رو جمع میکنه در دربار، میگه خبر کشته شدن شاه اسماعیل رو به بیرون ندیم، برای اینکه مردم ممکنه بلوا و آدم کشی را بندازن. یک قزلباشی رو لباس شاهی تنش میکنند، میبرن رو پشت بون دربار که به مردم بگن که شاه زنده است، و اونم به مردم میگه که من هستم، هیچ خبری نیست این حرفا، و مردم رو متفرق میکنن. یه پیک میفرسته پریخان خانم به شیراز که اسماعیل مرد، کشته شد، و قزلباشا ما اینجا جلسه کردیم، مشورت کردیم، تو رو به پادشاهی برگزیدیم، بلند شو بیا. البته باز در دربار بین قزلباشا و پریخان خانم مشاجرات شدیدی در میگیره که این کوره، نمیتونه شاه شه، نمیدونم فلان پسر خیلی کودک فلان آدم رو بیاریم شاه کنیم، یکی از این برادرها که بچهش کشته نشده بوده، ولی عده دیگری میگن که این بچه کوچیک شاه بشه، پریخان خانم بخواد تولیت پادشاهی رو عهده‌دار بشه، امور مملکت دست یک زن میفته، این درست نیست. قرعه فال میخوره به محمد میرزا. محمد میرزا یک کوری که حالا به سن 45-6 سالگی رسیده و در حاکم شیرازه و از اسماعیل هم میترسه، چندین بارم حکم قتلش رو اسماعیل صادر کرده، علی رغم میل مادره که به مادره قول داده بوده که محمد رو نمیکشه، اما جون سالم به در برده بوده به دلایلی. یه پیک میره به میفرستن به شیراز که اسماعیل کشته شده. پیکه یه آدم، یه قزلباش دیگه، به خاطر اینکه پاداش نیک از محمد میرزا پادشاه بعدی بگیره، بدون هیچ پیک و نامه ای، بدون هیچ پیغام و نامه ای، میتازه بدون توقف و سریع خودشو میرسونه به شیراز، میره دربار محمد شاه، میگه که بهتون مژده بدم اسماعیل کشته شده. محمد شاه فکر میکنه که این یه توطعه است، برای که اسماعیل قبلا هم این کارو کرده بود، یه دفعه خودش زده بود به مردن، ببینه کیا از مردنش خوشحال میشن، بلنش اونا رو بکشه، و این کارم کرده بود. درنچه از این خبرم میترسه.
میگه آ این آقا را بگیرید بکنید زندان، حرفای مزخرف میزنه. یارو بشارت دهنده رو میکنن تو زندان تا اینکه پیک اصلی از طرف پریخان خانم میاد. وقتی میاد محمد میرزا اسم اولیه رو میذاره خوش خبر باشی. در برنامه‌های بعدی داستان محمد میرزا رو براتون میگم.